در ابتدا قرار بر این بوده که عنوان انیمیشن باب اسفنجی پسر اسفنجی باشه، ولی چون قبلا این اسم ثبت تجاری شده بود، خالق اون یعنی استیون هیلنبرگ مجبور به استفاده اسم دیگه ای شد و نام باب اسفنجی به این شکل به وجود اومد. تأکید زیاد او به استفاده از کلمه اسفنج برای نامگذاری به این دلیل بود که باب اسفنجی رو با قالب پنیر اشتباه نگیرد. میدونستید هر کدوم از شخصیت‌های کارتون باب اسفنجی نماد یکی از 7 گناه کبیره هستند که در قالب طنز در این کارتون قرار گرفتند؟ باب اسفنجی از هوس، پاتریک از تنبلی، آقای خرچنگ از طمع، پلانکتون از حسادت، سندی از غرور، گری از شکم‌پرستی و اختاپوس از خشم. باب اسفنجی در بین بزرگسالان هم طرفداران زیادی داره که شاید دلیل اصلیش شخصیت پردازی و طنز منحصر به فرد اونه که از 60 میلیون بیننده ابتدایی این مجموعه 20 میلیون نفر بین 18 تا 49 سال بودن.